سلام بچه ها، من مازیارم، کانال ماستریم. امروز اومدم باهاتون دوباره یه آنباکس خیلی خفن و کنار هم داشته باشیم. آنباکس یه محصول خیلی خفن، هممون منتظرش بودیم، پلیستیشن 5 و خیلی سال بچه ها منتظر یه تغییر هستیم توی نسل‌های کنسول گیما. بالاخره درست شد. میخوایم بریم با هم آنباکسش کنیم ببینیم توش چه خبره. خیلی منتظرش بودیم، خیلی ذوق داریم، جز اولین PS5 هایی که اومده تو ایران و میخوام با من همراه باشید، خیلی دقیق و خیلی حرفه‌ای با هم بررسیش کنیم. بیایم با هم داشته باشیم. خب بچه‌ها بریم ببینیم. اول از رو جعبه شروع کنیم که چی داره چی نداره. روش که خب عکس همون PS5 رو داریم میبینیم با دسته دوال سنس. حالا نشونه هایی که ضرب در مربع دایره مثلث روی دسته همیشه هست. سمت چپ هم اطلاعاتی نذاشته و فقط عکس این دوتا رو نوشته. یه سری حالا اطلاعات هم پشت جعبش اومده، از جمله این که حالا یکی از مهمترین چیزایی که سرش حرفم زیاد بود، پشتش نوشته 825 گیگ گو، یعنی میگه که حافظه SSDش 825 گیگه، ولی خب خیلی ها میگن که هولوش 690 گیگ این حدود ظرفیتش رو میتونید استفاده کنید، بقیهش قابل استفاده نیست. سمت چپ هم که فقط همین لوگوی PS5 و پلیستیشن 5 رو نوشته. بریم با هم توشو باز کنیم ببینیم چه خبره. خب بچه ها بریم ببینیم داخل جعبهش چی هست. خب همونطور که داشتم بهتون توضیح میدادم بچه ها، برای این کنسول ظرفیت حالا هولوش فکر کنم 660 گیگ 670 گیگ در نظر گرفتم برای بازی‌ها که حالا همه اعتراض دارن که ظرفیت خیلی زیادی نیست، بازی خیلی زیادی نمیشه روش ریخت، ولی خب خبری که خیلی مهمه اینه که شما میتونید دیسکای PS4 یا پلیستیشن 4 تون رو، دیسکای نسل قبل بازیاتون رو خیلی راحت داخل دستگاه قرار بدید. یا آپدیت میکنه یا آپدیت سریع میکنه. اگه بخواید HDR یا 4K رو بازی کنید و میتونید با همون دیسکای نسل قبل بازیاتون رو ادامه بدین روی همین کنسول. خب بیایم ببینیم داخلش چیه. خب بچه ها، اولین چیزی که خیلی به چشم میاد همین یوزر منوالش هست که روی بسته قرار گرفته. نحوه اسمبل کردنش رو میدونین، یه پایه‌ای داره که اگه بخواید حالت چه افقی چه عمودی قرار بدین باید این پایه رو اول روش اسمبل کنید. حالا وصل کردنش به حالا پورتای تلویزیون، لن، اینترنت و همه چیز رو توش توضیح داده. کابل برقش اگه اشتباه نکنم بله طبق معمول همیشه هم باز باید از این سری اضافه واسش بخریم توی ایران. میرسیم سر اصلی ترین چیز این کنسول که اگه اجازه بدید میخوام بعد خود کنسول در رابطه باش صحبت کنم. میریم ببینیم دیگه توش چی هست. یه دونه کابل HDMI هست. کابل HDMI فکر کنم خیلی شاید هم معمولی هم نباشه، البته یه کابلی هم هست که قطعا باید از 4K پشتیبانی بکنه. یه کابل خیلی جوندار و محکمی هست. بچه این پایه است که راجبش باهاتون صحبت کرده بودم که موقع اسمبل باید دست روش قرار بگیره، چه حالت افقی چه حالت عمودی روی این پایه باید اسمبل بشه دستگاه. خیلی هم سنگینه بچه ها این کنسول. تقریبا بزرگترین کنسولیه که تا حالا تولید شده. 39 سانتی متر طولشه، هولوش 26 سانتی متر هم عرض این کنسوله. خب میریم ببینیم چطوریه توش. خب بچه واقعا سنگینه، یعنی با یه دست در آوردنش هم خیلی کار آسون و راحتی نیست. بیایم بازش کنیم. خیلی بسته بندیه بچه‌ها.
به نظر من به نسبت حالا کنسولی که مایکروسافت زده، ایکس باکس سری ایکس، یه ذره میتونست توشو خیلی با سلیقه تر عمل کنه. سونی یه چیزایی گذاشته مثل حالا ما بهش میگیم شکلش شونه تخم مرغ قشنگ، یعنی خیلی برای بسته‌بندی داخلش خیلی وقت نذاشته. شاید اینطوری بگیم که خیلی واسش به صرفه نبوده، چون همینطوری خیلی ها حدس می‌زدن اگه این کنسول بیاد شاید به $800 $900 یا $1000 برسه، ولی اینکه با قیمت $500 اینو در اختیار ما قرار داده، پس بالاخره باید از یه جای جبران می‌کرده که خب به نظر من که مسئله نیست. یعنی مهمترین چیز خود کنسول و قابلیتاش هست و کیفیت ساختی که الان قراره با هم ببینیم، مخصوصا توی بدنش. خب بچه ها معرفی میکنم. پلی استیشن 5 جزء معدودترین و اولین پلی استیشن هایی است که وارد ایران شده. فکر کنم از پخش جهانیش هولوش 10-15 روز میگذره که من تونستم اینو پیدا کنم. حالا بیاین یه سری اطلاعات دیگه میخوام راجبش بهتون بدم، یه سری صحبت‌های تکمیلی باهاتون بکنم، با من همراه باشین. خب بچه‌ها با هم آنباکسش کردیم و حالا محتویات رو توش رو دیدیم، مثلا چی بوده توی بسته‌اش. خیلی مختصر و مفید بوده، یعنی اینطوری نیست که بگیم خیلی شلوغ کرده توی بسته‌بندی رو، نه واقعا چیزایی که خیلی مورد نیاز بوده، یعنی برای روشن کردن کنسول فقط توش قرار گرفته شده، چیز اضافه تری نداره. یکی از نکته هایی که توی نسل 8 و 9، البته میدونید که الان هولوش 7 سال گذشت از نسل قبلی که پلی استیشن اومد، خیلی زودم گذشت، واقعا ما 7 سال خاطره داریم الان با PS4. بالاخره الان نسل جدید اومد، پلی استیشن 5 معرفی شد، یه سری امکانات خیلی ویژه‌ای داره واقعا بچه‌ها. اصلا دلیل اصلی این که ما گفتیم فقط نباید به بسته‌بندی و پکیجینگ نگاه کرد همین بود، چون واقعا یه سری امکانات خیلی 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 خاص داره این کنسول که الان قراره با هم راجع بهش یه کوچولو صحبت بکنیم و حالا توی صحبتام یا بعد صحبتام هم از حالا بازی استرویی که داخل خودش هست الان برای شروع بازی میتونیم یه سری امکانات کنسول رو روی اون گیمی که هست، همون استرو پلی روم، میتونیم یه سری امکانات پلی استیشن و دسته‌ای که روش داره رو امتحان کنیم و قطعا ویدیوهای اون رو هم خواهم گذاشت توی همین ویدیو. میایم ببینیم که اصلی ترین بخش کنسول بچه، خیلی واسش هیجان دارم، کنترل دوال سنس بچه. واقعا یه حس خیلی خیلی خاصی داره، اصلا گفتنش و شاید اصلا تجربه گفتاریش خیلی سخت باشه. تا زمانی که شما این کنترلر رو توی دستتون نگیرین شاید خیلی سخت بتونید متوجه منظورم باشین، ولی واقعا کیفیت ساخت بالایی داره، بسیار کیفیت ساخت بالایی داره. یعنی اصلا نمیتونید شما اینو با دسته پلی استیشن 4 مقایسه کنید. حتی ساخت خود پلی استیشن 5، ساخت بدنش هم نمیتونید با پلی استیشن 4 مقایسه کنید، خیلی با کیفیت تر شده به نسبت نسل قبلی که داشتیم، نسل 8. نسخه‌ای که من دارم دستم البته میدونید آل دیجیتال نیست، نسخه‌ای هستش که دیسک میخوره و خب یکی از قابلیتایی هم که گفته پلی استیشن، یعنی روش خیلی مانور داده، اینه که شما 99.99% بازی پلی استیشن 4 رو میتونید روی پلی استیشن 5 اجرا بکنید با کیفیت 4K. یعنی شما همون دیسکو میذارید، یه آپدیت حالا مختصر مفید، شاید هم تو بعضی بازی‌ها خیلی آپدیت حجمی بده که بتونید با کیفیت 4K و فریم ریت بالاتر اجرا کنید. حالا من که مثلا پلیر رینبو 6 هم چند سال دارم بازی میکنم، خیلی واسم جالبه چون میگن خب با فریم ریت بالاتر میتونیم رینبو رو اجرا کنیم و اونم قطعا به خاطر سیستم پردازشیه که آپگرید شده توی این پلی استیشن 5.
یه اتفاق خیلی خیلی خوبه دیگه هم که تو PS5 افتاده اینه که صدای فن به شدت کم شده. خیلی از ما صدای پلی‌استیشن 4 برامون شاید آزاردهنده بود، مخصوصا وقتی که بازی خیلی حالا جای سنگین‌تری میرفت، نیاز به رندرهای بیشتری داشت، ولی خب به شدت صدا کم شده توی PS5 صدای فن ها. گرمایی که آزاد میکنه کنسول خیلی کمتر شده. یه نکته دیگه هم که واقعا جا داره بگم اینه که ما حقیقتا وارد یه نسل دیگه از کنسول ها شدیم. همین کنترلر دوال سنس شاهد این حرفی است که من دارم به شما میگم. یه سری تکنولوژی فوق العاده توش به کار رفته، اصلا خیلی زمان میبره اصلا بخوایم بهش فکر کنیم چرا همچین چیزایی برای یه کنترلر نیاز هست. یه قابلیت خیلی خیلی خاصی که این کنترلر داره مربوط به دکمه های ال و آردو میشه یا همون تریگرها، که این تریگرها بچه یه قابلیت خیلی خاص هم، البته اسمشون هم ادپتیو تریگر یا تریگرهای میشه گفت انعطاف پذیر، منعطف یا همچین چیزی. کاری که میکنه چیه بچه‌ها؟ یه حالت چرخدنده‌ای توی این دو تا تریگر به کار رفته. میدونیم هممون بالاخره گیمرها میدونن ال برای گرفتن نشونه است، آردو هم برای تیر زدنه. توی حالا ویدیوهایی که قبلش هم سونی منتشر کرد نشون میداد که برای تیر زدن مثلا شما خودتون میدونید ماشه یه دونه کلت رو کشیدن با ماشه مثلا یه دونه M4 رو زدن با حالا یه RPG رو زدن، توی صفر بودن نرم بودنش خیلی تاثیر داره که اصلا شرکت‌های سازنده وارد یه وادی جدیدی میشن از بازی سازی که اصلا میان برای مثلا آردوی تعریف میکنن که آقا اگه قراره یه کلتی مثلا باش تیر زده بشه چه فشاری بهش وارد بیاد، زمان برگشتش چقدر باشه، چون ببینید دیگه فقط زمان رفت نیست، زمان برگشتش هم مهمه و اینکه چه استکاکی ایجاد کنه، با چه سفتی ما بتونیم اینو فشار بدیم. یعنی این قابلیتی که توی دوال سنس جدید اومده و همینطور برای نشونه گرفتن خیلی از تفنگ‌ها، حالا تفنگ‌های اسنایپ و تفنگ‌های بزرگتر، خیلی اصلا تو دنیای واقعی بخوایم یه تفنگ مثلا اسنایپر بیاریم بالا خیلی شاید سریع‌تر تو بکشه تا یه کلت رو بخوایم بیاریم بالا. اینم همونطور تطبیق پذیره، یعنی شما بخواید یه اسنایپر بیارین باید بیشتر محکم‌تر فشار بدین و شاید یه کلت رو بخواید نشون بگیرین خیلی سریع میگیره. یه سری قابلیت‌ها اصلا ممکنه براش بسازن، حالا مثل یه سری تفنگایی که 4 تا 5 تا 10 تا تیر میزنن، داغ میکنن و دیگه نمیشه باشون تیر زد، شاید این مثلا قفل بشه آردوی ما هنگامی که این اتفاق تو بازی میفته. خیلی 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 بحث پیچیده‌ای به وجود میاد توی بازی سازی. بچه‌ها یه چیز جالبی راجع به این دسته میخواستم بهتون بگم، البته انقدر این ریز و دیتیله هست شاید واقعا نیاز به دوربینای ماکرو خیلی حرفه‌ای داره تا بشه بهتون نشون بدم. پشت دسته رو نگاه کنید یه حالت زبر مانندی داره، ولی واقعا وقتی یه زوم 1000 برابری شاید روش میکنیم میبینیم طرح لوگوهای روی دسته پلی استیشن رو داره، یعنی همین ضرب در مربع دایره مثلثی که داریم خیلی ریز، خیلی واقعا خیلی ریز، یعنی با چشم عادی که خیلی سخت میشه دیدش، مثلا اگه مثل من حالا چشاتون ضعیف باشه. کامل روی این دسته هک شده، یعنی دو طرف این دسته هک شده و داخل بدنه پلی استیشن 5 هم هک شده. چیز دیگه ای که حالا شاید حالا واسهتون جالب باشه، مهم باشه، LED که روی دسته PS4 بود بالاش بود، قسمت پشتی بود، ولی الان دور تا دور این قسمت تاچ پدش شده و حالا اون بخش آپشن و سلکت هم از این بالا حرفش رو جای دوتا لوگو داده. دکمه خاموش روشن کردنش هم همین دکمه پلی استیشنی که میبینید، بله میبینید این رنگ ها دقیقا اومده این گوشه و بحث ویبرش هم خیلی تغییر کرده. اینم فقط همینو بهتون بگم، ویبری که شما توی فیفا تجربه میکنید وقتی زمین میخورید خیلی فرق داره با ویبری که توی بازی تونی هاکس مثلا یا همون اسکیت بورد اون وقتی زمین میخورید یا
یه بازی که شاید روی یخ شما راه میرید، واسه تمامی این حالت‌ها ویبره خاص در نظر گرفته شده و به خاطر همین میگم واقعا وارد یه نسل جدیدی از کنسولا شدیم. قطعا بازی‌های خیلی خوب رو براتون استریم میکنم و حالا اگر نیاز باشه یه سری ویدیو براتون تهیه میکنم از نحوه کار کردن تریگرها. یه چیز دیگه ای هم که میخواستم بهتون بگم این بود که بدنه میانی خود پلی استیشن یه حالت شیشه‌ای مانند داره که اگه حالا انشالله همتون واقعا این کنسول رو داشته باشین، اگه خواستین استفاده کنین خیلی باید حواستون به این بدنه وسط باشه، چون کاملا خش‌پذیره و کاملا اثر انگشت روش میمونه. درگاه‌هایی هم که این کنسول میشه بهش اشاره کرد، الان میبینید یه دونه تایپ سی جلو هست، یه دونه یو اس بی 3 جلو هست که حالا تا 10 مگابیت بر ثانیه سرعتشه، کلید خاموش روشن کردن و احتمالاً دکمه اجکت دیسک هست. درگاه پشتش هم اگه بچه‌ها میخواین ملاحظه کنین یه دونه همون اترنت رو داره، HDMI داره، دوباره 2 تا USB 3 داره و برای پاورش. این هم لوگوی همیشگی پلی استیشن، لوگویی که هممون باش خاطره داریم، واقعا از بچگیمون از PS1ش داریم کلی باشش خال میکنیم. اینجا هست و این پایه که حالا میخوام مراحل نصب پایه هم و اسمبل خود پلی استیشن 5 روی پایش هم بهتون نشون بدم، با من همراه باشین. خب بچه‌ها این پیچی که داخلش هست احتمالاً از اینجا به کف کنسول بسته نشه. فکر نکنم خیلی کار سختی باشه، یعنی تا الان که اینجوری به نظر نمیاد. اینم پلی استیشن 5 روی پایش نصب شد و برای نصب افقیش هم فکر کنم باید همین کار رو ما بکنیم. خب برای نصب افقیش هم توی دفترچه‌اش نوشته باید مابین این دوتا علامتی که اینجا هست ما پایه رو جا بزنیم و اون قسمت وسطش هم باید بچرخونید که دقیقا زیرش رو بگیره. این هم حالت افقیش، خیلی هم زیبا. خب اینم از این بچه‌ها. پلی استیشن 5 رو با هم بررسی کردیم، باز کردیم، آنباکسش کردیم، یه سری توضیحات راجبش بهتون دادم. امیدوارم خوشتون اومده باشه از ویدیو. اگه خوشتون اومده لایک، سابسکرایب یادتون نره، اون زنگوله کوچیک هم یادتون نره. اگه میخواین ویدیوهای جدید من رو ببینید قطعا بازی‌های جدید پلی استیشن 5 رو براتون استریم میکنم، توی صفحه خودم میذارم. صفحه‌مو به دوستاتون معرفی کنید. اگر از این ویدیو خوشتون اومد به اشتراک بذارید. مثل همیشه امیدوارم همتون یه روز بتونید کنسول PS5 رو تهیه بکنید به زودی و باش کلی عشق و حال بکنید و با همدیگه وارد نسل نهم ویدیو گیم‌ها بشیم. خیلی دوستتون دارم، مراقب خودتون باشین. خداحافظ.